خوش آمدین به آشپزخانه گیتی. خدا کنه جور صحتمند باشین همراه فامیلای محترم. دیگه تشکر از تک تک دوستان که ما رو سابسکرایب کرده، لایک کرده، شیر کرده. دیگه امروز میخوایم یک مقایسه غذای بیرونه با غذای خانه سعی کنیم که چقدر در چقدر پیسه که بیرون غذا میخوریم در خانه با او چه چیزا میتونیم درست کنیم. مثلا من امروز میخوام یک غذای سبزیجات درست کنم، ولی اول از دزرت شروع میکنم که اول باید دزرت زودتر درست کنیم، یک دو سه ساعت پیشتر که در یخچال بانیم که خوب جا بیفته، باز خود غذا را جور میکنیم. به خاطر از دزرت چه چیزا لازم داریم؟ توت فرنگی یک بسته، شکلات به خاطر دیزاین چه، کاسترد، دیگه دو دانه ام، یک دانه کریم، دیگه دو تا بیسکیت به هر قدر که لازم شد دیگه، باز او چیز خودن شما. دوستان ما میوار ششتم ریزه کردم. الان کریم قد یک ذره آیسین شوگر میکس میکنم که یک ذره سخت ها زیاد نرم نمیتونیم استفاده کنیم. یک چیزی آسان ساده است، خیلی هم زیاد چیزای خوب بعدم نیست. میوه‌جات است با یک ذره بیسکیت. در رقم بازو بستگی به خودتون داره که چی بیسکیت استفاده کن. هرچی یک بیسکیت نرمتر باشه بهتر، زودتر اما چیز ما زودتر نرم میشه. اول در داخل از چرا خود اول کاسترد میریزیم، همه جایش خوب پهن میکنیم که در همه جای لایه همه چیز ریش میذاریم. الان از بیسکیت ها میچینیم. بیسکیت ها را اگه بغلاشش خواستین که درست بیا میتونین از در این رقمی شکل خورد کنیم.
ما قبلا دیگه رقم بسکیت میگفتم، الان از اون بسکیت پیدا نتونستم، باز از این گرفتم. میم از این امتحان کردم، میم خوبش میه. یک چیزی اگه خواستین کیک درست کنین داخلش بزنین، میتونین کیک هم درست کنین. بعد از اینکه استفادهش باز کریم میریزیم روشی. کریم هم همه جا خوب پخش میکنیم. دیگه باز از اول منگو میذاریم. این سلقه میوه، سلقه خودتون شما هر جور که میوه دوست داشتین میتونین استفاده کنین. بعد دیگه منگو امتحان کردیم، هم خوب شما باز دیگه از همین درست کردیم. بعضی کسا خوش نداره منگو رو، میتونن دیگه میوه هر میوه که دوست دارین استفاده کنن. دوباره از این کاست میریزیم روشی. من دو لایه جور میکنم از بسکیت دیگه. الان یک دفعه دیگه میذارم چون مواد زیاده. دمی رقم ادامه بدیم. الان باز کریم میریزیم. یک چیزی آسانه، فقط باید یک دو ساعت زودتر آماده کنیم که داخل یخچال بذاریم، به خاطر که خوب مواد در خورد بسکیتا بره، خوب نرم به. تا آخر فقط الان یک ذره کاسه دیگه میریزیم، یک کریم دیگه میریزیم، قد استرابری میتونیم دیزاین کنیم.
به همین طریق امیت ادامه میدیم دیگه. ریش رو با از استرابری بپوشانیم. باز دیگه چاکلت هر چیز دیگه که دلخواهتان خوش داشتین میتونین ریشی تزیین کنین دیگه. او دست علاقه هر کس که چی رقم خوش داره. دوستا ما استرابری رو هم تو داخل از گذاشتم. الان یک ذره کوکونات میریزیم دیگه. ریش پلاستیک میگیریم داخل یخچال به مدت هر چی که بیشتر بمانه بیشتر جا میفته، خوشمزه تر میه. این از چاکلت ما چاکلت هم دیدین های خودتان دیگه هر جور که خواستین. یا اگه از ننداختین میتونین وقتی که سرو کردین هر کس که خوش داشت میتونین ریش چاکلت برد. یه مزه دیزرت ما آماده کردنش خیلی آسان، راحت ولی خیلی خوشمزه، سالم. کل موادش چیزای خوب داره، مثلا کریم، بیسکیت، چیزای میوجات. الان داخل یه زیری با پلاستیک میپوشونم. دوستا این غذای اصلی ما دیزر که میام غذای ما میخوایم جور کنیم. غذای سبزیجات سالم. 1 کیلو گوشت مرغ دیگه، گالک برد یک بسته دیگه، 1 بسته لوبیا دیگه، یم سالاتش، خیار و گوجه دیگه، 250 گرم پالک یا اسفناج، 1 بسته مرکلی دیگه، 1 بسته مشروم، 1 بسته کچالو. ما اول الان گوشت مرغ هم میذارم داخل شیر این چیزا، ترسایش الان نشان میدم. اولی رو میذاریم یک نیم ساعت 1 ساعت قبلا داخل مواد، باز دیگه نشان میدم که چه رقم دیگه چیزا رو آماده میکنیم. دوستای مواد به خاطر گوشت مرغ که داخلش میذاریم، ما الان اینجا داریم 1 قاشق جنجر، 1 قاشق مساله بر مرغ داره، هر چی داره دیگه، 1 قاشق زیره، 1 قاشق گشنیز خشک، 1 قاشق مرچ سیاه، 3-4 حبم سیر دیگه، نصف لیمو دیگه. ما مواد همش دیگه شیرم که به مقدار لازم الان هر چی که لازم شد می اضافه میکنیم دیگه. نمک هم به اندازه دلخواه. نمکم و به نصف قاشق نانخوری میندازم. نمک من خودم زیاد میخورم. الان 1 ذره با قاشق هم میزنیم دیگه. شیرم ما اول نیم کپ میگیرم، اگه اضافه کرد باز کم دیگه دوباره میندازم. هم نیم کپ انافه بسته. مخلوط میکنیم که خب همه ادویجات داخل گوشت مرغ مخلوط شد دیگه. باز خاطر سرخ کردنش آرد سوخاری کار داریم، یا ما آرد معمولی میتونیم با آرد سوخاری یک جایی میکس کنیم دیگه. 1 تخم قد 1 ذره شیر روغن که داخلش سرخ کنیم.
دیگه الان ما اینو مخلوط کردیم میذارم با مدت نیم ساعت تا دیگه مواد رو آماده کنیم. دیگه چیزای جوشاندنی رو مثلا کچالو بمانم که جوش بیه، یک ذره موادم داخلش خوب مخلوط شوه، داخل خوب بگیره. بس نشان میدیم چرا خم سرخ کنیم. دوستان الان نوبت ما قارچارم ممکش کردیم خورد کردیم. پالکم اول قارچار رو سرخ میکنیم، باز پالک روش میدیم سرخ میکنیم. دیگه کچالو رو هم در مابین اوجش به مدت نیم ساعت، حالا مقصد نرم شد دیگه بستگی دیگه داره میذاریم که تا این جوش به نرم شد. اینم سرخ میکنیم تا دیگه مواد داره که آماده کنیم. اینا رو آماده کردم میریم دیگه از قبل. الان دام خیلی معتبر روغن هم انداختیم. روغن به قدر ضرورت زیاد نمیدازیم چون فقط یک تفت میدیم. قارچ پالک هم میتونیم رویش میدازیم. یک ذره که دوست روغن ما یک ذره که داغ آمد، باز قارچا را داخلش اضافه میکنیم. قارچا رو خوب سرخ میکنیم که خوب سرخ شد، باز سبزی رو میدازیم. دیگه چیزی اضافه نمیکنیم، فقط یک ذره اگه نمک خواستیم نمک میدازیم دیگه. بعضی از دیگه دیگه ما یک ذره فقط مرچ سیاهش اضافه میکنیم دیگه. مرچ سیاه را وقتی که سبزی رو انداختیم باز اضافه میکنیم. دوستا قارچ ما که اینقدر سرخ شد، اینقدر سرخ شد، باز پالک رو در سرش اضافه میکنیم. دوستا با خاطر سرخ کردن مرغ ما 2 تا تخم مرغ قد نیم کاپ شیر میک کردم. خوب دیگه 1 کاپ آرد معمولی، دیگه 1 کاپ هم آرد برید کروم و آرد سخاری. این دانه رو یک جای مخلوط بکنیم. مرغ ما قبلا مواد زدیم ماندیم دیگه سرخ میکنیم. الان دانه رو اول با هم مخلوط میکنیم. آرد رو که اول مرغ داخل ازو میذاریم، داخل تخم مرغ، بعد داخل ازی میذاریم داخل روغن سرخ شد. دیگه ادویه چیزی اضافه نمیکنیم داخل آرد، بخاطر که ادویه کل چیز داخل خود مرغ انداختیم. از این برد کرم هم از اینا استفاده میکنم. داخل شیر چیز مخلوط کنیم، باز میذاریم داخل رو آرد. روغن هم که از قبل ماندیم، روغن هم خوب سرخ شده دیگه میذاریم داخل روغن. به این طریق ادامه میدیم دیگه. مرغا رو کلا همینطوری سرخ میکنیم.
از طرف شده به مدت 10 دقیقه 5 دقیقه 10 دقیقه مقصد سرخ شد دیگه. خب داخلش هم کاملا منه سرخ شد. دیگه در این طرف ادامه میدیم. کل مرغا رو سرخ میکنیم تا دیگه موادهای ما آماده میشه. دیگه کچلوی ما در حال جوش خوردن است. سبزی ما درست شده دیگه. چیزی دیگه باید سابده. دوستا الان غذای ما آماده شده دیگه. ما مرغا رو سرخ کردیم. بارکلی رو در چیزی که از مرغ مانده بود دورم سرخ کردیم دیگه. سبزی ما قطقاش هم سرخ شده آماده. کچلوی ما موجود شک شده خورد کردیم. این هم سلاته ما، این هم لوبیا. به خاطر که اگه خوش فهمیدین که فهمین زیاد خشکه میتونین لوبیا در پالش استفاده کنین دیگه. من الان اینا رو در قاب میکشم باز ببینین که چیزی دیگه. خیلی چیز ساده، یک چیزی سالم دیگه. نگفتن اول دوستان ما دیروز غذای بیرون گرفتیم 20 پوند که اصلا خیلی هم بد دیگه از بیرون غذا. الان ما این همه رو درست کردیم با زرد همشی فقط در 15 پوند دیگه. هم سالم هم کم مصرف. به یک خانواده 7 نفره 6 نفره کاملا بسه دیگه. من الان اینا رو تزیین کنم در قاب بچینم باز دیگه به شما دوستان نشان میدم که چه رقم بچینم. فقط منتظرم کمی نان هم داخل نان گالک بریت داخل داش ماندیم که هم سرخ شود دیگه بچینم دیگه. آماده است دیگه. داخل قاب میذاریم یک دیزاینی که برای هر نفر دیگه. هم از خیارش میذاریم. سرم از این گرجه ها داخلش میچینیم دیگه. از این کچلوام کچلوی شعجوشک کن باز خورد کن. خیلی یک چیز سالمه دیگه. از این براکلی این سلاغه دیگه هر کس که خوش داشت ارجره گوجوشک کدین اوجوشک. اگه خواستین سرخ کنین سرخ، ولی در نظر از من اوجوشک سالم تره. اینطوری سالم یا ولی اینطوری خوشمزه. دیگه از مرغام یک پیس آف مرغ میذاریم. از این قارچ با پالک هم میذاریم. این مرکز که دوست داشت دیگه. خدا کنه خوش آمده باشه. امتحان کنین. مطمئنم که خوش دارین چون یه غذای سالم، یه غذای خیلی هلدی دیگه. همش سبزیجات، فقط مرغ سبزیجات دیگه. لوبیا با هر جور که اگه خواستین درست کنین، اگه نخواستین دیگه. دوستا این غذای ما آماده شد دیگه. این گالک بریتای ما آماده شده. اینم در پالش میذاریم به خاطر که اگه تنها یک سبزی خالی شاید بعضی کسای نفع نباشه دیگه. روی چیکن گذاشتین، روی کچالو خواستین گذاشتین، روی هرچی دیگه. لوبیا هم اگه خواستین میندازین، نخواستین نه دیگه. الان من لوبیا رو بدل خواهشتیم. هر کس که خوش داشت دوست داشت میتونن لوبیا بندازین دیگه. این بود غذای امروز ما دیگه. غذای سالم، غذای خیلی آسان، زیاد وقتم نمیگیره دیگه. در مصرف هم کم از غذای بیرون 100% کاملا. خیلی هم مفید هم است، خیلی خوب هم است دیگه. هم دیزرت ما دیگه. هم دیزرت ما. خدا کنه خوش آمده باشین.
لطفا دوستان چنل ما را سپورت کنین. اگر ما هم دیگر خود سپورت کنیم به یک لایک ده یک سابسکرایب چیزی از هم دیگه مکم نمیشه. اگه یکی ده یک جای میرسه لطفا طریق نکنه از هم دیگه تشکر از همه دوستا. خدا کنه خوش آمده باشه از ویدیو ما. تا ویدیو بعد خداحافظ دیگه. لطفا کامنت لایک سابسکرایب یا چمون نره. تشکر از همه دوستا.